دوستا و قومای گل سلام. این دیونه ویدیو است که ما میخوایم درباره کتابی جوان تو جنرال از جنرال موسی از مرحوم کسته کتاب زور کسته شیر منی اولنا ویدیوش کسته ما صرف مو تصاویر شیر کردم منی ازیش کسته ما انترودکشنی از کتاب کسته قدش مو شیر منی انترودکشن چی کسته بسیار ساده مطلب تقریبا 3 پیج است. منی زی مری ترفیل شده از خواننده که یک سی وی خور کسته پیش کرده باشه یا ریزومه خور پیش کرده باشه. میتونه که مثلا تو یک جایی که تو کار نی خالی همو اکسپیرینس های خور کسته تو لیست کنی دیگه. بعد ما مو کسته تقریبا یک 3 پیج وری شده دیگه. باز ما مور زیاد گوز خود خونم گم موری دوانی دیتیل شکسته جنرال موسی کسته انترودکشن ریتل شروع منم مگایی کتاب کسته یک مختصر تذکری ذاتی تجربیات از ما است که از او زمانی که در عنوان یک نن کامیشند افسر کسته تا منی فوجی اندیا او زمان فوجی اندیا بوده دیگه کسته در چیزا در سنی 18 سالگی یعنی 18 ساله بوده در منی فوج کسته از نن کامیشند افسر برتی میشه و 40 سال کسته در منی فوج خدمات میده دیگه. از نن کامیشند افسر شروع منه تا چیف اف آرمی استاف را کسته در منی دورانی 40 سال کسته خود خور میرسنه مطلب خدمات انجام میده منی مختلف رنگ در منی آرمی کسته و در عنوانی 2.5 سال کسته در عنوانی گورنری مغربی پاکستان کسته. مطلب که پیشنه ویدیو گفتم که پاکستان کسته و زمان بنگلادیش و پاکستان کسته اردوش یک ملک بوده. مشرقی پاکستان موجوده بنگلادیش مشرقی پاکستان بوده، موجوده پاکستان کسته مغربی پاکستان گفتم شده و در 2.5 سال کسته در عنوانی گورنری مغربی پاکستان کسته خدمات انجام داده. چرکی کتاب کسته در 1984 کسته چاپ شده. موضوع خاطر کسته یکی در عنوانی گورنری بلوچستان که صرف کرده در نظر از ما کسته او اینجا منشن نکده، کم سے کم بنی انترودکشن کسته منشن نکده. خب باز مگه که خدمات زیر کسته منی فوج را مگه مو کسته میتونی منی 2 حصه کسته تقسیم کنی. اولنا حصهش کسته از 1926 کسته شروع شده. در 1926 کسته جنرال موسی 18 ساله بوده که در عنوان نن کمیشند افسر کسته برتی میشه و ایر کسته مگه تا 1947 را میچله. 1947 مخابری که اندیا کسته پارتیشن چی میشه، یعنی اندیا کسته در 2 حصه تقسیم میشه، پاکستان و اندیا کسته. منی اولنا 6 ساله مو که از 18 سالگی در 1926 که در عنوان یک سپاهی برتی شده تا 1934 را کسته، یعنی در دوران 6 سال کسته در عنوان نن کمیشند افسر که در عنوان رنگ خو خدمات انجام داده. باز از منی انمزی 6 سال کسته 3 سال شرکسته در وزیرستان تیر کده که 1 سال شرکسته ای کسته در عنوانی چیزا کسته تیر کده در منی امزو آپریشنل چیزا کسته کالم آپریشن که مونه بود که مطلب ما پیشنه ویدیو رو که شما توقع داشتین منی ازو نشون ده که مطلب فوجا کسته یک گروشی دست منی بلی گوڑا موڑا کسته تا در عنوان یک چند لاین مورا دیگه کسته پیدل کسته مورا منار کسته در صورتی آپریشنل کالم کسته انجام داده. مگم 1 سال چیز خاطر زیده که او زمان کسته حالاتی وزیرستان کسته خراب بوده. خب از بعد کسته باز مگه ما منیزی کسته خدمات امی اولنا سال خور کسته در مگه مو که متوسط 1926 کسته که شروع شده تا 1947 در رو کپش میزدم. در زی دوران کسته در منی جنگ جهانی دوم کسته خدمات انجام داده. مطلب شامل شده. از بعد کسته از استاف کالج کسته گریجویت کرده و اموتر کسته در عنوان اسیستنت دایرکتری آی بی یا اینتلیجنس بیورو در حکومت اندیا کسته برای 3 سال کسته خدمات انجام داده. از بعد کسته من یک کمیتی شامل کرده در پیش ازی که مطلب پاکستان اندیا مور زمان چند ماه پیشی که اندیا پاکستان میخواسته از یک دیخ کسته آزاد چنه بلکه همی پیش از پارتیشن چند ماه پیش کسته دیگه یک کسته ایسی یک کمیتی بوده که اورم گفته آرم فورسز نشنالایزیشن اینا میخواستم آرم فورس اور کسته نشنالایز کنه و دزی کمیتی کسته ای در عنوانی سینیر استافی جنرال سرویسز آفیسر کسته یا GSO 1 در لاهور هیدکوارتر کسته او زمان کسته ای خدمات انجام میداده.
خب باز مگه در دویمنه حصه که از 1948 تا 1966 کسته اونج کسته دمزی دورانیه کسته ایران دویمنه حصی خدمات خورمانی فوج رو مگه خب مقدمانه دویمنه حصه کسته ما کماندی دو انفنتری بریگید در مغربی پاکستان انفنتری کسته تمام دوستا خبر که پیاده فوج کسته انفنتری میگم تر فوج کسته انفنتری داره یا منی آرمی جنرال مردم هم گزوات نیوی داره ایر فورس داره بازیم گما دو انفنتری خب باز منی آرمی کسته بازو تینک شم استنه بازو دیگه گروپای شم است بازمی انفنتری پیاده فوج کسته مگه خب مگه ما در ایسی کماند شکسته اول شروعات شرکسته در او گفت میزنن 1948 بعد کسته گفت میزنن مگه دو انفنتری بریگید در مغربی پاکستان و کماندی یک دیویژن کسته در مشرقی پاکستان را داشته از بعد کسته کماندی دایرکتری انفنتری و نیشنل گارد در جنرال هدکوارترز کسته تا لیست نداره اما مختلف پوزیشن ها که صرف کرده از بعد کسته دیپتی چیف آف استاف آرمی و چیف آف جوینت سرویسز سکرتریت در وزارت دفاع از بعد کسته یک سال را کسته در امپریال دیفنس کالج لندن از بعد کسته بعد از او که از او مطلب ایژوکیشن رو ختم مونه از امپریال دیفنس کالج لندن از بعد کسته چیف آف آرمی استاف و کماندر این چیفی پاکستان آرمی کسته جورم شد باز از بعد کسته ران اف کوچ کسته فوجی آپریشن کردن پیش از که مطلب اندیا پاکستان در 1965 در سپتامبر کسته اینا من جنگ پیش از کسته یک آپریشن کسته جنرال موسی از کماندر ان چیف کدت کسته ورا ران اف کوچ آپریشن مگه که در بهار 1965 ای کسته او آپریشن را کسته شروع مونه و در نتیجه از او کسته منه اندیا و پاکستان کسته جنگ شد در 1965 ماه سپتامبر برای ازی که مطلبی ورژنی ازی که مطلبی آپریشنی کوچ افران آپریشن را مود باریش خبر شنی و از بعد جنگ سپتامبر 1965 را دیگه مو باید دیگه کتاب جنرال موسی در نام مای ورژن را بخانی به هر حال مو کسته فی الحال برای اینترودکشن ازی کتاب کسته فوکس نی مگه خب این تمام پوزیشن ها که لیست نه از بعد مگه واپس دوباره طرف جونیور چیزی خمرامو زمان کی کسته زنان کمیشن افسر کی برتشت مگه وقتی که ما مختلف مگه ما دمنه فوج کی مختلف مراتب شي که خدمات سر انجام دادم د شروعاتی کار کسته تروگب شم زمان که زنان کمیشن افسر بود مگه بعضی کارا کسته برای ما کسته بسیار فرستریشن داشت مثل که گونیای آرد کسته یا گونیای کولر کسته در پشت و بال کنم منتقل کنم یا متر کسته سالانه فایرینگ که موشه دزو دوران کسته تو بور کسته مو تارگت ها که اینا دمانی فایرینگ رینج که مو تارگت است و نار کسته ریپیر کنم مگه اینی کارا کی بود کسته برای ما زیاد فرستریتد بود از خاطر ازی که جسمانی طور پر نه برای ما خسته کننده نه از خاطر ازی برای ما فرستریت میکرد که ما یک چند سال کی مطلب منی تعلیمی اینستیتوشنز که ما تیر کرده بودم دیگه انزی علا فیزیکال ولا کارا کسته شاید برای چیزا بود مگر لیکن وقتی که ما عادت کردم دزی کارا بز بعد کسته مرا پریشان نمیکرد لیکن مقدم زی دوران که مطلب زنان کامیشن افسر که مطلب خدمات انجام میداد مگود ما کسته یک چند خواصی لیدرشپ ای برای ما بسیار امپورتنت بود برای از جونیور لیدرشپ کسته و دزی کسته ما یک چند چیزای لیدرشپ را کسته یاد گرفتم دیگه اور کسته مو خواصی لیدرشپ را که از منی آرمی یاد گرفته دور کسته زباد دور کسته لیست ونه منی زو کسته مگه مثال طور پر کسته او خاصیتار که ما دزی دوران یاد گرفتم او جذبه پیشرفت است یکی مطلب تو انیشیتیو میگیری آغاز میگیری خود اعتمادی کسته زیاد شد دمی که مطلب تو احساس دوستی و همکاری منی و همین کسته تیم ورک مطلب اینی یک چند گباست که منی فوج امپورتنت دیگه یر کسته دنوان مگه خواصی لیدرشپ کسته از جونیور افسر کسته ما اینا کسته یاد گرفتم باز از بعد کسته پیش مرکم دوباره کتاب کسته گمزدم گما د چپتر 5 کتاب کسته ما چند سبق بیان منم که ما از دورانی
تجربه وزیرستان همون دوران که 3 سال که در وزیرستان صرف کردم مگه از او کسته چند سابقه یاد گرفتم اونار کسته خاص طور پر در دوران که اینا کالم آپریشن میکرد اونار کسته ما در چپتر 5 از کتاب کسته شیر منم باز مگایی کالمای فوج که اینا دوره وزیرستان کسته رای کرده بود دیگه کسته در زی خاطر کسته مقصد ازی رای کدو ازی بود که اینا کسته اونجی قبایل کسته قبایلای وزیرستانی کسته اونا پرچمی از او زمان کسته ایندیا بوده دیگه برتیش ایندیا بوده پرچم رنشو بوده ساختی روड در زو علاقه که ناامن بوده امو تر کسته او مردمایی که در منی قبایل که کم قانون را پیرویش میکرده اونار کسته تشویق کنن و وجه ازی که متموی تکنیکاره که در وزیرستان کدی از خاطر ازی که یه علاقه کسته توسیه نیافته و توسیه نیافتگی مطلب شی نیست که روड نداره بجلی نداره یا فرض مثال کسته تلفن نیست و مردم کسته تر اسکول و غیره نیه مطلب تر که گورنمنت سرویس ها که دو چیزام شو اونور کسته توسیه یافتگی میگم از خاطر ازی که یه علاقه توسیه یافته نبوده و ایریا کسته کوبندی بوده دیگه ماونتینس تیرن بوده بس مردمایش هم کسته غریب بوده و علاوه غریب بوده و مردم کسته کم انتر خوی جنگجویانه و خوی خشن داشته و از کمیونیکیشن خوبم کسته نبوده و زمزو خاطر میگم موی تکنیکار کسته دمونیزی کسته استعمال کنیم بعد از بعد میگم ما که در نکست میگم ما یک چپتری دیگهش کسته درباره زیگب میزنم که وقتی که نشنل دینوانی ازی که ما صرف کردم دینوانی کمیتی که برای نشنلایزیشن آرن فورسز بوده میگم پیش ازی که دورانی چیزه کسته حتی که مطابق خزای 1946 کسته صرف چند ماه پیش از پارتیشن کسته درو ایندیا کسته درو سوچ میکرد که فوج خوره چیزه کنه نشنلایز کنه دیگه اینا کسته فول بی خبر بود ازی که مطلب ایندیا کسته از منیخ کسته دو تقسیم مشه من ایندیا و پاکستان کسته و از خاطر ازی کسته یک بلوک مهاجر کسته چیزامونه باز میگم من یک چپتر دیگه کسته ما درباره ریفیوجی انفلکس کسته ما درو گپ میزنم که در 1947 چیده بود و از اینکه مطلب پاکستان کسته بالکل نه پاکستان نه ایندیا کسته درباره ازی کسته بالکل نه تیار نبودن نه ذهنی طور پر اینا کسته تیار بودن نه وسایل کسته از اینکه مطلب یک دفعه میلیونز اف مهاجرا که از پاکستان در ایندیا موره و از ایندیا کسته در پاکستان مایه که اونا کسته تمام خوف زده بودن دیگه مگم برای ازی کسته تیار نبودی که مطلب چطور کسته قد ازی فول یک عظیم تاسک کسته مو چیزا کنی از بعد کسته درباره اکسپیرینسی مگه که ما وقتی که در ایست پاکستان یعنی مشرقی پاکستان یا موجوده بنگلادیش کسته از کماندری دیویژن که کدام کستم برایز ما کسته از لحاظی پروفشنلی یعنی از لحاظ یک دنه فوجی کسته بسیار زیاد کارآمد بود از خاطر ازی که ما بسیار زیاد کسته درباره مردم و خاص طور پر درباره اقتصادی حالات و همو تر کسته پولیتیکل اسپریشنز کسته که اونا مطلب بنگلادیشی لازمی بود که اونا کسته آزادی میخواست میگفت ما درباره ازنا کسته بسیار زیاد خبر شدم و خاص طور پر امپکتی یک کلان پاپولیشنی غیر مسلم که دامنه بنگلادیش بود و اتیچود از ناکسته طرفی مردمایی که طرفی در وست پاکستان بود یعنی موجوده پاکستان کسته مگه ما درباره ازنا کسته بسیار زیاد یاد گرفتم مگه ما وقتی که درباره ازنا کسته مطالعه کردم که مطلب می گواره که کسته لیست کرده کمپیوتر که ما گفتی اگر ریپیت کنم که مطلب مگه یک کلان پاپولیشنی غیر مسلم که مطلب اونا کسته ولی ازنا اثرن درباره مردمای بنگلادیش اثر انداز شد و امو تر کسته اقتصادی حالات ازنا و امو تر کسته پولیتیکل انسپریشن ازنا کسته مگه وقتی که ما اینا را مطالعه کردم در زی دوران کسته برایز ما کسته بسیار فایده مند شد از خاطر ازی که وقتی ما کسته چیزا کردم از بعد که مطلب خود خبری که از بعدم کسته از ملیتری کسته مطلب ما پیشی کسته گپ شد میزنه وقتی که از گورنری پاکستان کسته برتی چیزا میشه وقتی که از منی فوج چیزا میشه گورنری مغربی پاکستان کسته که برتی میشه مگه ما اونا کسته ای اکسپیرینس ها کسته دینوانی چیزا کسته
از من فوج برتی نمیشه بخشش باشه من کسته ونی کرکشن کردم که از فوجی افسر کسته وقتی که گورنر مغربی پاکستان شم گئی تجربیاتی که مطلب اون مطالعاتی که ما در بنگلادش حاصل کرده بودم در مشرق پاکستان کسته اونا کسته برای ما بسیار کارآمد شد مگر لیکن ما این مطالعه که از مشرقی پاکستان کرده بودم از منی ازو که ما در یک کنکلوژن رسیدم و کنکلوژن ای بود که ایسونیست که مطلب پاکستان آزاد میشه بعد از آزادی کسته یک بلوک سیاستدانا کسته طرفی منطقه گرایی مورا کسته و اونا کسته برای ذاتی فایده کسته و منطقه گرایی والا جذبات را کسته منی مردم کسته اضافه منه. خب باز درباره پاکستان کسته گپ میزند این جنرال کسته از 1950 تا 1958 کی ملک کسته مطلب پاکستان کسته طرفی اینستیبیلیتی مورا خاص طور پر از خاطی دمنه کانستیتیوشن امی که مطلب د قانون رکسته و موتر کسته دمنه میدان سیاست کسته و از خاطر رزو کسته امو مرکزی حکومت کسته کافی منیجی تبدیلی میشه و مجبور میشه حکومت کسته و اسکندر میرزا کسته در 1900 از خاطر امزی پولیټیکل او کانستیټیوشن کې جنجالا زیات بالم شد در 1958 کسته اسکندر میرزا کسته از صدر پاکستان کسته ماشاءالله میلگنه بازی چر که دمنی دیویژنل کماندر ایستی پاکستان بوده و از بعد کسته از دیپتی چیف آف استاف دمنی کراچی کسته مگما کسته پرکتیکلی منیزی چیزا کسته انوالو شدم چر که هر دفعه که مطلب سیویلیان حکومت که مطلب تر دمنی پولیټیکلی اینستیبیلیتی که میامد یا کانستیټیوشنلی اینستیبیلیتی میامد اینا کسته آرمی را از مدد کسته کوی مکتا که مطلب منی ملک کسته مو امن امان را کسته برقرار بیله دیگه مگما دورانی مارشالای 1958 کسته از کماندری این چیفی فوج کسته شدم دیگه مگما کسته وقتی که مطلب چیزشتم از کماندری چیف که بتن شم مطلب سیویلیان حکومت کسته نارمالی کسته از مارشال چیف مارشال ادمنستریتور کسته نار برتی اونا کسته بزو چیکار نه که مطلب مو کلان افیرز ملک کسته میچلانه بز مگما کسته از ادمنستریتور کسته از سیویلیان ادمنستریتور کسته چیزا کسته ما کوشش کردم که فوج کسته کم سے کم انوالو باشه دمنی سیاست کسته صرف همو قضرار کی حیثیه شی کی دمنی تعلق شکسته دمنی لا این آردر منتین کدو باشه ما کسته صرف دمزو چیزا کسته دمنیش باشم تاکه فوج کسته زمنی زو پروفیشنل چیزیش کسته بلکه فوج دمنی پروفیشنل ایسیخ کسته فوکس کنه یعنی زیاد منی پالیتیکس دیپ کسته خود کسته انوالو نم کرد از بعد کسته مگما دمنی کتاب کسته دواره جنگ 1965 کسته بسیار یک مختصر ذکر کردم وجهش است که ما تمام ازی اکثر ازی گوار کسته ما کسته دمنی کتاب دیگه خود دمنی د نام مای ورژن کسته اونجا شامل کردم بعد بعد د اخیر نه پیراگرافی انټروډکشن کسته دواره ازی گپ میزنه که ما از گورنری مغربی پاکستان کسته فوکس خورده بله ازی اشتم که دبره اگریکلچر دبره زراعت و دبره امن و امان زیاد کسته فوکس کردم و امزو خاطر کسته ما کسته مدد خواستم از سیویلیان مردمای سیاستدانایی که دمونی نیشنل و پروینشل اسمبلی کسته صوبایی اسمبلی کسته اونا بوده و اونا کسته از یک بلوک لیاز کسته بریزم کسته کافی مددگار بود ما دزی دوران کسته ما یگو سیاسی پارتیر کسته جوین نکدم و دمونی سیاست کسته یگو رنگه خود کسته چیزا نکدم و اینی کسته مختصر چیزا بود انترودکشن ازیر که مطلب نازک شنه توتال انترودکشن چی کسته